در انتهای قسمت قبل گفتیم نادرشاه به جهت خطری که احساس کرده بود فرزندان و نوه‌هاش رو در رکاب نصرالله میرزا پسر دومش به کلات فرستاد. این شاهزاده ها اینا بودن: در اینجا میتونید راه آسفالته و همچنین راه قدیم و مالرو کلات رو ببینید. جاده کلات مشهد امروزه با دور زدن رشته کوه هزار مسجد پس از 145 کیلومتر به کلات میرسه. ولی در گذشته برای سفر به کلات از راه مالروی استفاده میکردن که مستقیم از دره های رشته کوه هزار مسجد میگذشت و مسافران در 4 یا 5 روز مسافت 72 مایل یا 115 کیلومتر رو طی می‌کردند. در منابع قدیمی فارسی هیچ توصیفی درباره این راه وجود نداره. اما در نیمه دوم قرن 19 افسران انگلیسی زیادی از این راه عبور کردند و توصیفات جالبی رو از خود به یادگار گذاشتند. در اینجا ما بر اساس توالی تاریخی نظری میندازیم به این جهانگردان. والنتین بیکر اولین نفریه که در سال 1873 میلادی از این راه به سمت کلات رفت. 2 سال بعد کلونل چارلز مکگرگور از این راه عبور کرد و توصیف بسیار جالب و کاملی از این راه رو در کتابش به یادگار گذاشت. 10 سال بعد آرتور چارلز ییت که در هیئت تعیین مرز روسیه و افغانستان بود از این راه به کلات رسید و نفر بعدی کسی نیست به جز لورد کورزون، نویسنده مشهور کتاب ایران و قضیه ایران که 4 سال بعد و در سال 1889 از این راه به کلات رسید. برادر بزرگتر آرتور ادوارد ییت یعنی سر چارلز ادوارد ییت 9 سال پس از برادرش و در سال 1894 میلادی از این راه به کلات رسید. سر پرسی ساکس نویسنده مشهور کتاب 10,000 مایل در ایران در سال 1905 از این راه به سمت کلات گذشت و بالاخره اولین شرح یک ایرانی بر این راه در زمان مشروطه و توسط یکی از مشروطه طلبان تبعیدی به کلات نوشته شد. احمد مجدالاسلام کرمانی در سال 1324 هجری قمری مطابق با 1906 میلادی از این راه به سمت تبعیدگاهش کلات عبور کرد و بالاخره کلونل تاد در سال 1919 میلادی شرحی بر این راه نوشت. با مقایسه تاریخ این سفرها متوجه میشیم که این سفرها در اواخر بهار، فصل تابستان و اوایل فصل پاییز صورت گرفتند، چون این راه به دلیل عبور از دره‌های سیلگیر گذر از اون رو در ابتدای فصل بهار بسیار خطرناک میکنه و همچنین به دلیل ارتفاع زیاد و برفگیر بودن در 4-5 ماه سرد سال عبور از اون بسیار سخت بوده. اما بریم و یه نگاه بندازیم به این راه تاریخی که دیگه مورد استفاده قرار نمیگیره. برای این کار مسیر سر چارلز ادوارد ییت در سال 1894 میلادی رو دنبال میکنیم. ییت در 24 آگوست از دروازه نوقان مشهد بیرون اومد و بعد از عبور از مزار و باغ خواجه ربیع به اردوی 73 نفرشون در پل شاهی رسید. با استفاده از این پل تاریخی از روی کشفرود عبور کرد. در روستای رضوان 2 افسر اتریشی که قبلا از این راه عبور کرده بودند و به راه آشنایی داشتند به اون پیوستند و وارد زو اندرخ شدند که به معنی دره اندرخ هستش. البته اون موقع سد کارده مطمئناً وجود نداشته
بعد به روستای کارده رسیدن و 5 مایل از اون گذشتن تا شب رو در روستای آل اتراق کنن که مردمش از طایفه چوله‌ای بودن، طایفه ترک زبان که ابوالفتح خان حاکم بلوکشون در روستای مارشک استقرار داشت که در 17 کیلومتری شمال غرب روستای آل قرار داره و مرکز بلوک چولایی خانه است. در اینجا موقعیت بلوک چولایی خانه در بین بلوک های شهر مشهد رو میبینید. این نقشه بر اساس داده‌های کتاب‌های جغرافیایی و سفرنامه‌های فارسی و انگلیسی قرن 19 و دوره ناصرالدین شاه کشیده شده که البته هر کدوم از این اسم‌ها محتملاً تاریخی چند صد ساله دارن. روز بعد اونها از کنار کتیبه خانتاشی عبور کردند که کلمه‌ای ترکی و به معنای سنگ خانه. کتیبه‌ای که بعداً مستر نی الیاس انگلیسی کنسول انگلیس در مشهد خان بهادر هندی رو که فارسی میدونست فرستاد تا اونو کپی برداری و ترجمه کنه. این کتیبه به دستور شیبک خان ازبک و در سال 916 هجری قمری چند ماه قبل از کشته شدنش در جنگ مرو نوشته شده. در این کتیبه شیبک خان درباره پیروزیش در دشت قبشاق بر قزاق‌ها صحبت میکنه. بعد از این قافله از کوه عجیب پنجمنه عبور کرد و شب رو در روستای بلغور استراحت کردند. البته بین روستاهای آل و بلغور راه بسیار سخت بود و بارها مرتب از پشت قاطرها می افتاد. روز بعد به سخت‌ترین قسمت راه رسیدن. اونا ابتدا باید از دهنه زو پیرزن عبور می کردن تا به زو پیرزن یا دره پیرزن برسن. برادر سر ادوارد ییت یعنی آرتور چارلز 9 سال قبل از برادرش موقعی که از این دره گذشت دربارش میگه افسانه‌ای درباره این دره هست که این صفحات مناسب گفتن اون نیست، که با توجه به نقشه هوایی این دره میتونید حدس بزنید که افسانه احتمالاً از این قرار بوده: پیرزن این کار بدی انجام داده و محبلش به شکل این دره سنگ شده. فقط جای تعجبه که اون زمان بدون عکس هوایی چطور به شباهت این دره به محبل پی بردن. بعد از عبور از این دره باید از کوه قراداغ عبور می‌کردن و این کار رو از طریق کتل سخت گذر شترگردن که به ترکی به اون دوابوینی میگفتن و 500 متر ارتفاع داشت انجام دادن و به روستای برده در پای کتل رسیدن. شب رو در این روستا به استراحت پرداختند و روز بعد پس از عبور از روستای باغکند به دربند گور یا گبر یعنی زرتشتی رسیدن و با عبور از این تنگه به روستای ایسیقسو وارد شدن و شب رو در اینجا موندن. روز 28 آگوست با عبور از تپه ها و بعد روستای حمام قلعه بالاخره به دربند ارغونشاه یعنی دروازه اصلی دژ کلات رسیدن. اما به خاطر حساسیت دولت ایران به اونها اجازه ورود به کلات داده نشد، ولی برادرش که 9 سال قبل از کلات دیدن کرده بود شرح کاملی از کلات داده. شهر اصلی کلات کبود گنبد نام داشت که ترک‌های بومی کلات به اون گوگ گنبز میگفتن که همون معنای کبود گنبد رو داره. هوای این قسمت از کلات بسیار ناسالم، ساکن و مالاریا خیزه. به همین دلیل نادرشاه باغ و قصری رو بر روی کمر یا کوه خشت ساخته بود که بقایاش در شرق روستای خشت کلات امروزه وجود داره. هوای اینجا به خاطر ارتفاعش سالمتر و بادخیزتره. بنابراین شاهزاده ها و نصرالله میرزا احتمالاً در انتهای سفرشون به اینجا اومدن. اما حالا که تا اینجا اومدیم بهتره یک کم درباره دژ کلات صحبت کنیم. همونطور که در نقشه میبینید این دژ ساخته دست بشر نیست و یک دژ خداآفرینه. رودخانه کلات از وسطش میگذره و 2 دروازه اصلی قلعه در محل ورود و خروج این رود به وجود میاد.
یعنی دروازه دربند ارغونشاه و دروازه 14 که در زمان قاجار به دروازه نفته مشهور بود. مزیت دژ کلات هم بر دیگر قلعه ها همین وسعت بسیار زیاد و خودکفایی اون از نظر تأمین غذایی بود، چون که در این دژ امکان کشت آبی و دیم وجود داره و علوفه هم برای چارپایان هم در دژ و هم در اطرافش پیدا میشه. دو دروازه مهم دیگر هم دروازه دهچه در شمال غرب و دروازه کشتنی در جنوب شرق بود و یه دروازه دیگه هم به اسم چوب بست در شمال شرقی اون قرار داشت. در این دروازه ها استحکامات دفاعی وجود داشت و به جز این دروازه ها در چندین نقطه دیگه هم راههایی وجود داشت که به اون قویل یا راه گوسفندرو میگفتن و در زمان نادر بر روی همه این راه ها استحکامات لازم ایجاد شده بود. بعداً در مورد این دژ عجیب بیشتر صحبت خواهیم کرد.